باورتون میشه که بدون فر و داخل قابلمه بشه به راحتی همچین کیک نرم و خوشبافت و اسفنجی رو آماده کرد؟ این کیک به قدری نرم و خوشبافته که میتونید به عنوان کیک تولد و برای خامه کشی ازش استفاده کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم این کیک راحت و بی دردسر رو با هم آماده کنیم. 4 عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میریزیم. من همه مواد رو از نیم ساعت قبل داخل محیط آشپزخونه قرار دادم تا به دمای محیط برسه و بعد شروع میکنیم به پخت کیکمون. یک مقدار اول با همزن دستی هم میزنیم. از حالت لختگی که یه مقدار خارج شد، نوک قاشق چایخوری وانیل بهش اضافه میکنیم و خیلی خوب هم میزنیم تا با هم مخلوط بشن. یک پیمانه شکر معادل 200 گرم به این مواد اضافه میکنیم. اگر شیرینی متعادل دوست دارید این میزان برای این کیک کافیه، ولی اگر که دوست دارید کلاً کیک شیرینی داشته باشید میتونید 2 قاشق غذاخوری شکر بیشتری بهش اضافه کنید. خیلی خوب هم میزنیم تا زمانی که شکر داخل مواد حل بشه و یه مایه حجیم و پفدار و کرم رنگی داشته باشیم. توی این مرحله شما میتونید فقط از همزن دستی استفاده کنید تا زمانی که به اون مرحله برسه که یه مقدار طولانی تر میشه، ولی اگر که همزن برقی هم داشته باشید حدود 2-3 دقیقه با دور تند همزن که هم بزنید کافیه و موادتون 2 برابر میشه و رنگ مواد تغییر میکنه. این کیک رو من به خاطر این انتخاب کردم برای اون عزیزانی که همزن ندارن، فر ندارن و دوست دارن که یک کیک اسفنجی خوشمزه آماده کنن. وقتی که مواد به این مرحله رسید 2/3 پیمانه روغن و 1 لیوان شیر رو بهش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا کاملا با هم مخلوط بشن. 2 پیمانه آرد رو به همراه 2 قاشق چایخوری سرپر بیکینگ پودر اضافه میکنیم. من قبلا بیکینگ پودر و آرد رو با هم مخلوط کردم، 3 بار الک کردم و در آخر به این مواد اضافه میکنم و به آرومی هم میزنم تا همه موادم با هم دیگه به صورت یک دست مخلوط بشه. خیلی زیاد مواد رو نباید هم بزنید تا پف موادتون نخوابه. قابلمه رو من کف و دیوارهاش رو با روغن مایع خیلی کم چرب میکنم و کاغذ روغنی رو پهن میکنم و مواد رو داخل قابلمه میریزم. قطر قابلمه من 24 سانتی متر هست و دیواره قابلمه باید حتما بلند باشه تا زمانی که کیکتون پف میکنه به درب قابلمه و به دمکنی قابلمه‌تون برخورد نکنه. تقریبا نصف قابلمه رو از مواد پر میکنیم، درب قابلمه رو میبندیم، یه دمکنی دور درب قابلمه ببندید، شعله پخش کن رو روی حرارت تقریبا ملایم از نیم ساعت قبل قرار بدید تا کاملا داغ بشه و این قابلمه رو روی شعله پخش کن بذارید به مدت 40 تا 45 دقیقه تا زمانی که روی کیکتون کاملا ببنده و اطراف کیک همونطور که میبینید کاملا طلایی و برشته بشه. من با یه خلال چوبی تست میکنم، اگر که از مواد به خلال نچسبید نشون دهنده پخت کامل کیکتون هست و باید اون رو از داخل قابلمه خارج کنید. اگر که دوست داشتید میتونید طرف دیگه کیکتون رو هم برگردونید داخل قابلمه تا حدود 5 دقیقه یه مقدار طلایی بشه و بعد بردارید، که من این کار رو انجام ندادم. روی کیک رو با هر مدلی که دوست داشتید میتونید تزیین کنید. همونطور که گفتم یک کیک نرم و فوق‌العاده عالی داریم. یه نکته‌ای که برای چرب کردن قابلمه لازم هست که بگم اینکه قابلمه رو خیلی زیاد نباید با روغن چرب کنید چون پف کیکتون کم میشه. با یه پنبه کوچیک میتونید کف و دیواره‌های قابلمه رو خیلی کم روغنی کنید و بعد مواد رو بریزید داخل قابلمه‌تون. ترجیحاً هم از قابلمه نچسب استفاده کنید تا نتیجه بهتری داشته باشه. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی‌نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.